اگه فقط یه روز دیگه از عمرت مونده باشه چی کار میکنی؟ فرار میکنی؟ گریه میکنی؟ یا با لبخند میری سمتش؟ این سال شاید برای خیلیا عجیب باشه، ولی برای مشرزا اصلا عجیب نبود، چون اون یه پیرمرد خاص بود که تو دل یه روستای آروم زندگی میکرد و یه چیز خیلی خوب یاد گرفته بود. مرگ ترسناک نیست، زندگی نکردن ترسناکه. مشرزا توی یه روستای کوچیک و دنج تو دل طبیعت زندگی میکرد. نه شهر داشت، نه ماشین، نه دود، نه شلوغی. یه کلبه ساده داشت با یه باغچه رنگارنگ که گلهاش با دلش حرف میزدن. صبح به صبح قبل از اینکه آفتاب بالا بیاد از خواب پا میشد، وضو میگرفت، چای میذاشت روی سماور، بعد میرفت سراغ گلهاش و یه دستی به برگاشون میکشید. باشون حرف میزد و هر روز یه جمله تازه از زندگی یاد میگرفت. مردم روستا میگفتن گلای مشرزا باهاش دوستن، چون هیچ وقت پژمرده نمیشن. اما چیزی که باعث شده بود همه عاشق مشرزا بشن فقط گل و لبخندش نبود. اون از مرگ نمیترسید و همین خیلی ها رو کنجکاو کرده بود. توی روستای مشرزا وقتی اسم مرگ می اومد همه ساکت می شدن. بعضیا دست به سینه می شدن و بعضیا زیر لب دعا می خوندن. اما مشرزا همون موقع لبخند می زد و می گفت مرگ مثل خواب بعد از یه روز شلوغه. یه استراحته، نه یه مجازات. مردم می پرسیدن آخه چطور نمی ترسی؟ اونم یه بار برای چند تا جوون که دورش نشسته بودن شروع کرد از گذشته ها گفتن. مشرزا گفت جوون که بودم روزگار سختی دیدم. فقر، جنگ، داغ عزیز و دلتنگی، همه چی. یه روز تو کوه گم شده بودم، گرسنه و خسته. هوا سرد شده بود و من داشتم از سرما میلرزیدم. از ته دل دعا میکردم که یه نفر پیدا شه، تا اینکه یه مرد پیری با عبای قهوه‌ای و چوب دستی اومد سمتم. نشست کنارم و بدون اینکه بپرسه کیم گفت میدونی چرا میترسی؟ چون فکر میکنی همه چی تموم میشه. نگاش کردم و گفتم آره، مرگ یعنی دیگه نیستم. لبخند زد و گفت نه پسر، مرگ نقطه پایان نیست، ویرگوله، یه مکس واسه شروعی تازه. اون شب با هم تو همون کوه موندیم و تا صبح حرف زدیم از زندگی، مرگ، ترس، عشق. اون مرد پیر رفت ولی حرفاش تو قلبم موند. مشرزا ادامه داد از اون شب به بعد تصمیم گرفتم یه چیز تو زندگی یاد بگیرم. با چیزی که نمیتونی جلوشو بگیری نجنگ، درکش کن. آدم هرچی بیشتر از مرگ بترسه کمتر زندگی میکنه. اما اگه قبولش کنه تازه میفهمه زندگی چه نعمت بزرگیه. چند سال بعد از اون حرفها یه عصر پاییزی بود. هوا سرد شده بود و برگای زرد و نارنجی زمین رو فرش کرده بودن. باد میوزید و صدای خشخش برگا میومد. ناگهان صدای سنگینی اومد. انگار یکی داشت با چکمه‌های آهنی از دل تاریکی میومد. همه اهالی روستا از پنجره‌ها بیرون رو نگاه میکردن. سگ‌ها زوزه میکشیدن و مرغ‌ها بالبال میزدن و هوا یه جور عجیبی ساکت شده بود. یه مرد بلندقد سیاه‌پوش با داسی براق آروم قدم برمی داشت و اومد دم در خونه مشرزا. در نزد، فقط وایستاد. مشرزا آروم در رو باز کرد، پشتشو صاف کرد و نگاهی پر از آرامش. مرد سیاه‌پوش گفت وقتشه مشرزا. مشرزا سرشو کمی پایین آورد، انگار احترام گذاشت. بعد لبخند زد و گفت خوش اومدی رفیق قدیمی. من سالهاست منتظرتم. مرد گفت نمیترسی؟ مشرزا گفت از چی؟ از برگشتن به خونه اولم؟ از ملاقات با اونایی که پیشتر رفتن؟ نه، من زندگیمو زندگی کردم، با تمام دردهاش، با تمام لبخنداش. حالا هم وقتشه که برم. مرد سیاه پوش سکوت کرد. برای چند لحظه به چشمهای مشرزا خیره شد. بعد آروم گفت تو فرق داری مشرزا. خیلی کم پیش میاد کسی با لبخند بیاد پیشم. بهت احترام میذارم. وقتی که آماده ای صدام کن، خودم میام. بعد مرد سیاه پوش توی مه شب محو شد. هیچ کس نفهمید از کجا اومده بود و کجا رفت. مشرزا بعد از اون شب حتی از قبل هم آرومتر شده بود. مردم میگفتن نگاهش عوض شده. انگار یه چیزی رو دیده بود که بقیه ندیده بودن. هر روز جوونا دورش جمع میشدن و ازش میپرسیدن چی دیدی اون شب؟ واقعا مرگ اومد؟ اون میخندید و میگفت مرگ همیشه هست، مثل سایمون. فقط فرقش اینه که سایه وقتی چراغ خاموش بشه میره،
ولی مرگ اون طرف چراغ وایستاده. یه روز توی مسجد روستا ازش خواستن برای جوونا حرف بزنه. همه نشسته بودن. سکوت محض بود. مشرزا بلند شد، تکیه نداد. صدای محکمی داشت و گفت: نترسید بچه‌ها. نترسید از چیزی که همه باید یه روزی ازش رد شن. نترسید از مرگ. نترسید از سختی. نترسید از شکست. ترس زندگی رو ازتون می‌دزده. وقتی میترسی دیگه جرأت عاشق شدن نداری، جرأت بخشیدن نداری، جرأت زندگی کردن نداری. با مرگ نجنگید. با بی‌معنی زندگی کردن بجنگید. مرگ تقصیر ما نیست. ولی زندگی نکردن چرا؟ همه مسجد گریه میکردن. نه از غم، از سبک شدن. سالها گذشت. مشرزا پیرتر شد. دیگه کمتر تو باغچه کار میکرد. ولی همونطور لبخند میزد. تو روستا بهش میگفتن پیرمردی که مرگ و شکست داده. یه روز صبح مثل همیشه زود بیدار شد. لباس تمیز پوشید، گلها را آب داد و یه چای ریخت. بعد نشست زیر درخت انجیر قدیمی حیاط. به آسمون نگاه کرد. لبخند زد و گفت: خب رفیق، حالا وقتشه. و همونجا زیر نور ملایم آفتاب با لبخند چشمهاشو بست. همه روستا برای خاک سپاریش اومدن. هیچ کس گریه بلند نکرد. همه آهسته اشک میریختن. اما لبخند هم داشتن، چون مشرزا چیزی بهشون یاد داده بود که تو هیچ مدرسه یاد نمیدادن. مرگ پایان نیست، یه پله است به یه طبقه بالاتر. روی سنگ قبرش فقط یه جمله نوشتم. آروم بود، چون میفهمید که مرگ بخشی از زندگیه. داستان مشرزا فقط قصه یه پیرمرد نیست، قصه همه ماست. همه ما یه روزی با مرگ روبرو میشیم. ولی فرق هست بین کسی که با ترس میره یا با کسی که با لبخند میره. اگه میخوای از مرگ نترسی، باید یاد بگیری درست زندگی کنی. عشق بورزی، ببخشی، تجربه کنی، شکست بخوری، بلند شی، زندگی کنی. جوری که اگه فردا نداشتی، حسرت امروز رو نخوری. اگه این داستان برات مفید بود، حتما کانال پندامولا رو دنبال کن و نظرت رو هم زیر ویدیو بنویس. منتظر داستان‌های پندآموز جذاب بعدی باش.